بسم الله الرحمن الرحیم. خوش آمدید به سلسله ویدیوهای فارماکولوژی کلینیکی و ویدیوی سوم ادویه ضد التهاب. در ویدیوهای قبلی روی دواهای ایکازونومید و دواهای انسید صحبت کردیم. در این ویدیو روی سایر دواهایی که تاثیر مشابه به انسید دارن صحبت میکنیم. از جمله دواهای بسیار مهمی که باید صحبت کنیم اسیتامینوفین است یا پاراستامول، که امروز ما شما بالاخره میفهمیم که پاراستامول چطور میفهمه که ما شما سردرد هستیم. مکانیزم تاثیر پاراستامول چگونه است؟ پاراستامول انزیم سایکلو اکسیژناز در CNS نهی میکنه و تاثیرات آنالژیک و آنتی پایرتیک به وجود میاره. شما ببینیم، فکر کنیم وقتی تب و درد به وجود میاد، عاملش در محیط است اما به وجود آورندهش در CNS است. فرض مثال پروستاگلاندین در محیط ساخته میشه، پیام انتقال میده به CNS. در CNS هایپوتالاموس که محل کنترل تب یا حرارت است او را تنبیه میکنه، حرارت بدن بلند میبره، تب به وجود میاد. آنالژیک یا درد باز هم پروستاگلاندین در محیط ساخته میشه و میاد در CNS یا در نخاع یا در داخل برین، باعث تولید درد میشه. پس شما اگر انزیم سایکل اکسیژناز در CNS نهی کنین، پروستاگلاندین در محیط ساخته میشه تا به CNS میرسه. در CNS باید یک پروستاگلاندین دیگه که در CNS است او پیام انتقال بده، اما فعلا چون شما سایکل اکسیژناز نهی کردین، او پروستاگلاندین در داخل CNS ساخته نشده. وقتی که پروستاگلاندین نبود، تب و درد نیست. اما تاثیرات آنتی انفلاماتوری این دواها نداره. چرا نداره؟ چون بالای انزیم سایکل اکسیژناز در انساج محیطی تاثیر نداره. یعنی در محیط پروستاگلاندین، پروستاسیکلین، ترومبوکسان، لیکوتراین تمامشان ساخته میشن و التهاب به وجود میاد. چون میفهمین التهاب در محیط به وجود میاد. CNS کدام رول در او نداره، نه تنبیهش میکنه نه نهیش میسازه. اگر با اسپرین این را مقایسه کنیم چی خواهد شد؟ تاثیرات آنتی پلاتلیت خو نداره. ما شما گفتیم دیگه که در محیط تاثیر نداره. در کسانی که ری سندروم دارن در اونا تطبیق نشه، که ایرا شما در امراض کبدی شاید خوانده باشین که طفلایی که ری سندروم دارن اونا بسیار کبدشان حساس است و چون اسیتامینوفین یک دوا هپاتوتوکسیک است، تطبیقش در ری سندروم درست نیست. بالای یوریک اسید کدام تاثیر نداره، چون بالای اطراح یوریک اسید کدام تاثیر نداره مشابه به اسپرین. ما شما گفته بودیم که اسپرین در پروکسیمال تیوبول با اطراح یوریک اسید مسابقه میکنه، در نتیجه هایپریوریسیمیا به وجود میاد. کسانی که ازما دارن یا کسانی که فرط حساسیت دارن در اونا باعث برانکوسپازم نمیشه. چرا؟ چون ما شما گفته بودیم که دو پتوی داریم، اراکیدونیک اسید یا از طریق سایکل اکسیژناز تبدیل میشه به پروستاگلاندین، پروستاسیکلین و همچنان ترومبوکسان، یا از طریق لیپ اکسیژناز تبدیل میشه به لیکوتراین که لیکوتراین تاثیر برانکو اسپازماتیک داره. وقتی که شما سایکل اکسیژناز را نهی کنین، یعنی پتوی را نهی کنین، اراکیدونیک اسید که ساخته شده تمامش تبدیل میشه به لیکوتراین. لیکوتراین که زیاد ساخته شد تمام وضعیت اسما را خراب میسازه. اما چون اسیتامینوفین در محیط کدام تاثیر بالای از این انزیم نداره، در نتیجهش کدام مشکل به مریض پیدا نمیشه. فرض مثال یک نفر پیش ما میاد که دکتر صاحب درد دارم یا تب دارم، شما میگین یک درد عادی است یا تب عادی است، برو یک اسپرین بگیم. این نفر اسپرین میگیره، پس پیش شما میاد دکتر صاحب وضعیت من خراب شد، نفس کشیدن نمیتونم. شما که تاریخچه میگیرین میبینین که نفر اسما داره. اسپرین تمام سایکل اکسیژناز نهی کرده، تمام اراکیدونیک اسید به لیکوتراین تبدیل شده، لیکوتراین وضعیت اسما را خراب ساخته. این گپ باید شما اول پرسان میکردین، یعنی اول تاریخچه میگرفتین، اما چون نگرفتین این مشکل پیش شد. اما اگر اول تاریخچه میگرفتین و برتان میگفت که دکتر صاحب من اسما دارم، واضح برش میگفتین که اسپرین خوب نیست، پس تب ما برش از پاراستامول استفاده میکنیم، چون پاراستامول هم تاثیر ضد درد داره و بالای اسماش هم کدام تاثیر نداره. تاثیرات گاسترو انتستینالش بسیار کم است که ما شما گفته بودیم اسپرین اگر بتیم باعث از بین رفتن لایحه محافظتی معده شده، در نتیجه زخم معده به وجود میاد. اما این تاثیرات با اسیتامینوفین بسیار کم است. یک موضوع بسیار مهمی که در پاراستامول یا در اسیتامینوفین باید مد نظر باشه این است که اگر اووردوز شود باعث هپاتوتوکسیسیتی میشه. چرا؟ میایم اول در شیما میبینیم اسیتامینوفین به حالت نرمال اکثریتش از طریق
مزدوجتن با گلوکورونیک اسید اطراح میشه. یعنی وقتی که استامینوفین جذب شد، فعالیت خود انجام داد، دوباره به کبد میاد، در کبد باید متابولیزم شود. این بار استامینوفین یک جای میشه با گلوکورونیک اسید و از بدن اطراح میشه. فکر کنیم 90%ش از این طریق اطراح میشه. اما یک پتوی دیگه وجود داره که بسیار کمی از استامینوفین در حالت نرمال، یعنی فرض مثال 10%، از طریق انزیم های P450 متابولیزم میشه و این مستقیم استامینوفین به ایناکتیو متابولیت تبدیل نمیکنه. این استامینوفین تبدیل میکنه به یک متابولیت به نام NAPQI. کمی مولکول خیلی ریاکتیو است، یعنی فوق العاده عکس العملی است. با هر چیز عکس العمل نشان میده، با هر چیز تعامل میکنه و هپاتوتوکسیک است. پس بدن باید از بدن اطراح کنه که این کار توسط چی انجام میده؟ توسط استفاده از گلوتاتیون. گلوتاتیون هم میگیره، استفاده میکنه، NAPQI تبدیل میکنه به یک ایناکتیو متابولیت. در حالت نرمالی کار صورت میگیره، هیچ کدام مشکل به بدن پیش نمیشه چون تمامش از بدن اطراح میشه. اما اگر اووردوز شوه، یعنی استامینوفین بسیار زیاد بگیرین، پس طبعا مقدار زیاد NAPQI ساخته میشه و گلوتاتیون بسیار زیاد استفاده میشه، الا زمانی که ذخایر گلوتاتیون از بین میرن یا خلاص میشن. چون گلوتاتیون ذخایر در بدن داره که به حالت نرمال کفایت میکنه، اما اگر اووردوز شوه ذخایر گلوتاتیون تمام شده، در نتیجه NAPQI به ایناکتیو متابولیت تبدیل نمیشه، خودش در کبد باقی میمونه. وقتی خودش در کبد باقی ماند، چون موافقت خیلی ریاکتیو است، پس این تعامل میکنه با هپاتوسایت ها و باعث دلبدی، استفراغ و همچنان درد بطنی میشن. اما اگر بسیار زیاد پیشرفته شد، یعنی دوام کرد، باعث عدم کفایی کبد میشن. چرا؟ چون باعث سنتری لوبولار نیکروزیس میشن، یعنی حجرات هپاتوسایت کبدی را نکروز میده. وقتی که بسیار حجرات نکروز کردن، طبعا عدم کفایی کبد به وجود میاد. و یک حالت دیگه که وجود داره ای است که یک کسی که به شکل مزمن ایتانول یا الکل استفاده میکنه، شما باید دارین که الکل از جمله اندیوسرهای انزیم P450 است. در بخش فارماکوکینتیک ما شما مطالعه کرده بودیم، یعنی انزیم P450 زیاد میسازه. شما خود گفتین که خوب کار است دیگه، انزیم P450 زیاد شوه، استامینوفین متابولیزم میشه. اما شما باید دارین که متابولیزم میشه به NAPQI و NAPQI تا زمان به ایناکتیو متابولیت تبدیل میشه تا که گلوتاتیون وجود داشته باشه. وقتی گلوتاتیون دیگه وجود نداشت، NAPQI ترسب میکنه یا در کبد باقی میمانه، ایناکتیو نمیشه. پس شما فرض مثال در نظر بگیرین یک نفر الکلی است، خوب مزمن الکلی است و این روزانه 3 دانه پاراستامول میگیره به خاطر دردش. این برش آهسته آهسته توکسیک میشه. چرا؟ چون الکل P450 را زیاد میکنه، این از 10% تبدیل میشه به 50%، یعنی 50% استامینوفین از طریق P450 تبدیل میشه به NAPQI. NAPQI تا زمانی که گلوتاتیون وجود داره ایناکتیو میشه. وقتی که گلوتاتیون تمام شد ایناکتیو نمیشه، باعث دلبدی، درد بطنی و بالاخره باعث عدم کفایی کبد میشه. پس این گلوتاتیون از کجا میاد؟ گلوتاتیون از یک مولکول وجود داره به نام N-اسیتایل سیستین، از او به دست میاد که ما شما به شکل فارماکولوژیک هم N-اسیتایل سیستین داریم که با مریضانی که اووردوز شده باشن در 12 ساعت اول اگر شما N-اسیتایل سیستین بدین، N-اسیتایل سیستین گلوتاتیون از زیاد میسازن. وقتی گلوتاتیون زیاد شد، تمام NAPQI ایناکتیو میشن و از بدن اطراح میشن و N-اسیتایل سیستین در مریضان سیستیک فیبروزیس هم استفاده میکنن من حیث یک موکولایتیک، که شما میفهمین مریضانی که سیستیک فیبروزیس داشته باشن اونا امی غشای مخاطیشان بسیار دبل میباشه. چرا دبل میباشه؟ چون مخاط زیاد افراز میشه در اونا. اگر طرق تنفسی در نظر بگیریم، وقتی مخاط زیاد افراز شود طرق تنفسی بند میشن، اما مجرای طرق تنفسی بند میشه، در نتیجه مشکل تنفسی برش پیش میشه. شما اگر برش N-اسیتایل سیستین بتین
این همون مخاط لایز میسازه چون موکولایتیک است. مخاط لایز میسازه، در نتیجه مخاط نرم میشه، از طرق تنفسی خارج میشه توسط همون سرفه یا بلغم و همون طرق تنفسی آزاد میشه و اجازه تنفس راحت میده که این استایل به شکل شربت ها در سرفه هم استفاده میکنن. یک سرفه که فرض مثال آدم احساس میکنه که تقشو یا بلغم بند مانده و بیرون نمیشه، یعنی سخت شده، شما اگر از این استایل سیستم که یک موکولایتیک است استفاده کنید، بلغمش نرم میشه و از بدن یا از طرق تنفسیش اطراح میشه. میایم روی یک مرض صحبت میکنیم، روماتوید آرترایتیس. ما شما در ابتدای ویدیوهای آنتی اینفلاماتوری روی ازی صحبت کردیم که یک اوتو ایمیون دیزیز است. حجرات التهابی بدن نسج نرمال مفصل اجنبی فکر میکنن و مقابلش یک التهاب به وجود میارن. کمی التهاب باعث خراب شدن مفصل میشه. وقتی مفصل خراب شد، این مرض به نام روماتوید آرترایتیس یاد میکنن. شما در نظر بگیرین که این یک انتیجن است در خود مفصل. این انتیجن نرمال است، یعنی مرضی نیست. اما یک حجره التهابی میآید، فرض مثال ماکروفاژ چک میکنه، ایرا میبینه، فکر میکنه که اجنبی است، یعنی این ماکروفاژ اصلا مشکل داره، میآید ایرا مرضی فکر میکنه، میآید ایرا از بین میبره، لایز میکنه و به خاطر کمک انترلوکین 1 و تامر نکروتایزینگ فاکتور الفا را تولید میکنه. شما میفهمید این دو سبستان باعث افزایش التهاب میشن. ماکروفاژ اولی که انتیجن از بین میبره، او از خود انترلوکین 1 و تی ان اف الفا را افراز میکنه. کمی دو فاکتور میرن، حجرات دیگر خبر میکنن یا تاثیرات دیگر به وجود میارن که التهاب در ساحه بسیار زیاد شود. کمی انترلوکین 1 و تی ان اف باعث تنبیه حجرات ساینویال میشن. حجرات ساینویال در خود مفصل وجود دارن، تاثیرات کارهای خودم میکنن، اما وقتی توسط انترلوکین 1 و تی ان اف الفا فعال شوند و تکثر کنن، باعث تولید کلاژنز میشن. کلاژنز دیگه از نامش معلوم است که کلاژن لایز میکنه. وقتی کلاژن لایز شد، چون کلاژن یک نسج استنادی است، یعنی به انساج ما شما استناد میبخشه، پس کارتلیج یا غضروف هم تخریب خواهد شد، استخوان جذب خواهد شد، همون استیوکلاست ها فعال میشن، استخوان آهسته آهسته جذب کرده میرن، کم کرده میرن و پروتئوگلیکن که یک عنصر عمده نسج منظم مفصل است، او هم تولیدش نهیه میشه. پس میگم کمی ماکروفاژ که این انتیجن از بین برد و انترلوکین 1 و تی ان اف ساخت. تی ان اف و انترلوکین 1 حجرات ساینویال فعال میکنن، حجرات ساینویال کلاژنز میسازن، کلاژنز ها میرن غضروف تخریب میکنن، استخوان تخریب میکنن و از تولید پروتئوگلیکن جلوگیری میکنن. کمی تمامش باعث میشن که یک التهاب در مفصل با وجود بیاید. کمی التهاب مفصل ما شما به نام روماتوید آرترایتیس یاد میکنیم. علائمش چی است؟ مفصل گرم میباشه، مفصل سرخ میباشه، مفصل درد میداشته باشه، یعنی علائم التهاب در مفصل وجود میداشته باشه. بعد از او شما گفته میتونن که شخص روماتوید آرترایتیس داره. مفصل گرم، سرخ و دردناک، کاملش همو عوامل التهابی است، فرض مثال پروستاگلاندین. تداویش چگونه صورت میگیره؟ شما میشه توسط های دوز انسید را تداوی کنید، یعنی دوز بالای دواهای انسید، فرض مثال اسپرین برش بدین که ما شما روز قبل گفتیم که تقریبا 4 گرم باید داده شود. خب اگر 4 گرم اسپرین به یک نفر بدی، طبعا عوارض جانبیش فوق العاده زیاد است، چون اسپرین خود نمیفهمه که ما باید تنها مفصل برم. اسپرین در هر ناحیه که انزیم سایکلوکسیناز گیر کرد نهیه میکنه، در معده هم نهیه میکنه، در کلیه هم نهیه میکنه، در پلاتلت ها هم نهیه میکنه، در تمام نواحی انزیم نهیه میکنه. وقتی که نهیه شد، طبعا عوارض جانبیش با وجود میاد. فایده انسید در چی است؟ انسید درد و پوندیدگی را کاهش میده، اما بالای خود مرض کدام تاثیر نداره، یا بالای تخریب استخوان کدام تاثیر نداره. چون شما میفهمید ما دو نوع تداوی داریم، یکی تداوی عرضی داریم، یکی تداوی سببی داریم. در تداوی عرضی ما عرض تداوی میکنیم، فقط فرض مثال درد تداوی میکنیم، اما در تداوی سببی عامل به وجود آوردن درد تداوی میکنیم. فرض مثال یک نفر گلودردی داره، اگر شما برش فقط یک دوای ضد درد بدین، یک آنالژزیک بدین، فرض مثال یک پاراستامول بدین، شما تداوی عرضی کردین، دردش گم میشه، اما
باکتریاهایی که باعث گلودردی شده هنوز هم وجود دارند. اما اگر شما باش آنتی بیوتیک میتین، شما سبب مرض که همون باکتریا هاست از بین میبرید. وقتی سبب مرض از بین بردین، درد یا عرض مرض خود به خود از بین میره. چون وقتی مرض سبب مرض نباشه، عرض مرض هم طبعا وجود نداره. پس NSAID ها تداوی عرضی است، تداوی سببی نیست. به همین دلیل گروپ دوم از دواهای داریم که Disease Modifying Anti-Rheumatoid Drugs است. یعنی او دواهای روماتوید که مرض مودیفای میسازن، مرض تغییر میدن. اینا باعث کاهش پیشرفت مرض میشن، یعنی مرض از پیشرفتش میکاهند. و دوای سوم شما دواهایی است که تامر نکروتایزینگ فاکتور نهیه میسازن، یعنی سایتوکین TNF انهبیت میکنن. چون ما شما گفتیم که TNF از جمله عوامل ابتدایی است که باعث التهاب مفصل میشه. پس وقتی که ما شما TNF نهیه بسازیم، از به وجود آوردن همین التهاب جلوگیری خواهد کردیم. که دواهای ادلیموماب، سرتولوزیماب، اتانرسیپت، گلومیماب و انفلکسیماب، اینا آنتی بادی هستند. به همین دلیل در نام آخرشان AB آمده، چون تقریبا مشابه به آنتی بادی است. یعنی اینا آنتی بادی هایی هستند که با شکل دوا به مریض داده میشن. شما میفهمین که آنتی بادی همون مولکول هایی است که توسط بدن ساخته میشه در مقابل یک آنتیجن. اما حال من حیث دوا ما شما آنتی بادی و مریض میتین، این آنتی بادی میره فقط و فقط TNF ما کم میگیره. یعنی فرض مثال در نظر بگیرین یک TNF الفا ساخته شده و قرار است که حجرات ثانویه را تنبیه کنه و سایر حجرات التهابی را. شما برش یک آنتی بادی میتین، کمی آنتی بادی میاد TNF محکم میگیره. TNF اجازه نمیده که کدام کار انجام بده. که به همین دلیل همون پروگرس مرض یا پیشرفت مرض کاهش پیدا میکنه. و یک چیزی که باید داشته باشین این است که جواب تداوی در این رقم دواها الی 2 هفته دیده میشه. یعنی اینا آنست آف اکتیویتی دیرتر دارن، با مجرد که تطبیق شدن فعالیت نمیکنن، یعنی وقت گیر است. پس از این 3 رقم دوایی که ذکر کردیم کدامش استفاده کنیم؟ اگر شما از دواهای دیزیز مودیفاینگ همراه با NSAID استفاده کنین بسیار خوب است. چرا؟ چون فرض مثال پیش شما یک شخص میاد در معاینه خانه‌تان و شما تشخیص میگذارین روماتوید آرترایتیس و این نفر از درد بسیار دیگه بازاب شدن، دیگه درد بسیار زیاد داره و شما اگر برش تنها دیزیز مودیفاینگ دوا بدین 2 هفته تا 6 ماه را در بر میگیره تا اینکه امی دوا تاثیر کنه. پس این نفر باید 2 هفته الی 6 ماه دیگه درد تحمل کنه. اما این نفر درد تحمل نمیکنه و میگه که دکتر یاد نداشت، دکتر لایق نبود، یک چند گپ دیگه میزنه و پیش یک دکتر دیگه میره. اما اگر شما برش دیزیز مودیفاینگ همراه با NSAID همزمان تطبیق کنین، هم تداوی عرضی میشه هم تداوی سببی. NSAID تا زمانی که تاثیر دیزیز مودیفاینگ شروع میشه درد کنترل میکنه. وقتی که دیزیز مودیفاینگ تاثیر شروع شد مرض کاملا از بین میبره. پس در این حالت ما شما از اشتراک دوا استفاده کرده میتونیم. شما شاید بگوین که اشتراک دوا چرا فرض مثال به یک مرض چرا چند دوا میتیم؟ بعضا دلیل قانع کننده داریم. فرض مثال همیشه که دیزیز مودیفاینگ باید با NSAID همزمان استفاده شود وقتی که درد مرض قابل تحمل نباشه. اما در سایر حالتها که دکترها بعضا نظر به کدام دلیل دیگه که قابل قبول نیسته دوا را اشتراک میگذارن، او درست نیست. میتوترکسید از جمله دواهای دیزیز مودیفاینگ است که فرست چویس است. مقصد از فرست چویس در فارماکولوژی چی است؟ ما در ویدیوهای قبلی هم گفتیم که فرست چویس به دوایی گفته میشه که انتخاب اول ما شماست. یعنی وقتی که یک نفر ما شما تشخیص میگذاریم که روماتوید آرترایتیس، دوای اولی که به مرض به نفر میتیم میتوترکسید است. اگر میتوترکسید تو فعالیت نکرد یا موثر نبود، بعد از اون میریم به دوای بعدی که به این دلیل فرست چویس، سکند چویس دوا میگنی داره. این یک جدولی است از دواهای دیزیز مودیفاینگ آنتی روماتوید دراگز که فرض مثال هیدروکسی کلوروکین داره. این از کیموتاکسیس جلوگیری میکنه. کیموتاکسیس در التهاب شما میفهمین که کیموتاکسیس باعث جلب توجه سایر حجرات التهابی میشه. فرض مثال در یک ناحیه
در این ناحیه فرض مثال التهاب به وجود آمده، عوامل کیموتاکتیک فرض مثال CCB یا سایر مولکول هایی که هستند اینا سایر حجرات خبر میکنن، یعنی دولزن هستند. در ناحیه التهاب دول میزنن تا اینکه سایر حجرات التهابی هم خبر شون و در اونجا تجمع کنن. پس وقت دولزن از بین رفت سایر حجرات خبر نمیشن، اما یک حجره کار خدا میکنه و یک حجره نمیتونه که التهاب مفصلی رو به وجود بیاره، در نتیجه مفید واقع میشه. دوای دوم شما میتوتروکسیت است که میتوتروکسیت ما گفتیم فرست لاین تراپی است. اینا به لیمفوسایت ها سایتوتوکسیک هستند، یعنی لیمفوسایت ها را از بین میبرند. اما لیمفوسایت ها چون حجرات التهابی هستند در به وجود آوردن التهاب رول دارند، پس وقت اونا از بین برده شدن در نتیجه التهاب کاهش پیدا میکنه. سولفاسالازین از اون دواهای دیگه هست که فعالیت بی سل کم میکنه، یعنی حجرات بی را که اینا هم لیمفوسایت هستند اونا را کاهش میده. وقتی که فعالیت بی سل کاهش پیدا کرد اما التهاب کاهش پیدا میکنه. گلوکورتیکوئید ما شما گفتیم که از جمله دواهای ضد التهابی است که ان شاء الله در ویدیوی بعدی را مفصل مطالعه خواهد کردیم. انزیم فاسفولیپیز ای2 رو نهی میکنه، در نتیجه اراکیتونیک اسید ساخته نمیشه و اراکیتونیک اسید ساخته نشد خود لیکوتراین ها، انترلوکین ها و پلاتلیت اکتیویتینگ فاکتور ها ساخته نمیشن، یعنی در نتیجه التهاب کاهش پیدا میکنه. لیفلونوماید با نهی کردن انزیم دای هیدرو اورتیک اسید دیهیدروژنیز از تولید یوریدین مونوفاسفید جلوگیری میکنه، یعنی یوریدین مونوفاسفید کم ساخته میشه. وقتی کم ساخته شد رایبونوکلیوتاید ها کمتر ساخته میشن، یعنی اون نیوکلیوتاید هایی که در خود رایبوز دارن که طبعا آرنه هستند، که در همین حالت لیمفوسایت ها در G1 فیز ارست میشن. چون شما میفهمین سل سایکل است، G1 فیز داریم، بعد از او ریپلیکیت میشه دی، بعد از او باز G2 فیز داریم، بعد از او مایتوسیس داریم که وقتی حجره در فیز G1 محکم گرفته شود این حجره انقسام نمیکنه، یعنی پیش نمیره، فقط در هم یک فیز باقی میمونه. پس وقتی یک دوای لیفلونوماید برای یک نفر میدین تعداد لیمفوسایت هایش کم میباشه. چرا؟ چون از تکثر لیمفوسایت ما شما جلوگیری کردیم. اتانرسپت، انفلکسیماب و اناکیرا را ما شما گفتیم از جمله آنتی بادی هایی است که به ضد TNF و انترلوکین 1 داده میشه که انفلکسیماب، ادلیموماب و اتانرسپت بر ضد تمر نیکروتایزینگ فاکتور است و آناکینارا هم مقابل انترلوکین 1 که هر دوی از این سایتوکین ها در به وجود آوردن التهاب مفصلی رول عمده دارند.